سلام، روزتون بخیر. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. من مریم هستم، حامی خانواده عروس هلندی. میخوام از اونجایی شروع کنم که چند وقت پیش 2 سال پیش یکی از دوستان ما 2 تا عروس هلندی داشت و میخواستن برن ایران، جایی رو نداشتن برای نگهداریشون. اینا رو گذاشتن جای ما به امانت و رفتن. وقتی که رفتن کارشون 1 ماه بیشتر طول کشید و 2 ماه تقریبا کارشون انجام نشد و بعد از 2 ماه اومدن. وقتی که اومدن دوباره گفتم ما میخوایم بریم، فعلا عروس هلندیامون پیش شما باشه و ما اینا رو نگه داشتیم. تا اینجای قضیه به عنوان امانت ما اینا رو نگه داشتیم تا وقتی که دوباره اینا از ایران برگشتن و رسما اعلام کردن که به خاطر اینکه خانومشون باردار شدن این عروس هلندیا رو نمیتونن نگه دارن و از ما خواستن اگر میخوایم نگه داریم و اگر نمیخوایم کار دیگه انجام بدن یا بخوان به کسی دیگه بسپارن. با توجه به اینکه من اصلا دوست ندارم هیچ پرنده ای رو یا هیچ حیوانی رو نگه دارم یا آزار بدم، پرنده ای تو قفس باشه، اصلا دوست ندارم همچین چیزی رو. اولش گفتم نه، من دلم نمیاد پرنده تو قفس باشه. با هم دیگه به این نتیجه رسیدیم که این عروس هلندی ها رو نگه داریم، اما نه داخل قفس. محیطی رو براشون آماده کنیم توی خونه که اینا آزاد و رها باشن و بتونن زندگی نرمال خودشون رو در کنار ما انجام بدن. خیلی سخته، خیلی تمیزکاری باید بکنید، خیلی نگهداریه، به خصوص عروس هلندی ها که پرنده‌های بسیار حساس و بسیار اجتماعی هستن. نگهداریشون واقعا سخته. یعنی اگر کسی میخواد یه پرنده یا هر حیوانی که میخواد نگه داره واقعا باید مسئولیتش رو بپذیره، اگر نه نگهداری اینا به همین راحتی نیست. در هر صورت ما این مسئولیت رو پذیرفتیم و شروع کردیم به نگهداری اینا. حالا من توی پیجم میخوام برای شما توضیح بدم در مورد اینکه چه محیطی برایشون درست کردم و اینکه غذایی که بهشون میدادم و اصلا چه تجربه‌ای کسب کردم توی این راه. با اینکه من هیچ تجربه‌ای نداشتم، عروس هلندیای من اول 2 تا بودن، بعداً 5 تا شدن، یعنی 3 تا جوجه گذاشتن و الان هم 9 تا هستن. ببینید عروس هلندی ها هم مثل ما آدما تنوع غذایی دارن. از بعضی غذاهایی که حتی براشون خوب باشه